سلام دوستان، حالتون چطوره؟ من تا این ساید هستم و خیلی خوش اومدین به ویدیوی امروز. بعد گذشت مدت ها منم موسم به مشکل خورد و از سایت های فروشگاهی یه موس سفارش شده. امروز اومدیم با یه موس تقریبا ظاهر گیمینگ و توی رنج قیمتی خودش اقتصادی و به صرفه. اسم موسمون هست برند ارلام و قیمت مناسبی داشت که بعد چند روز به دست من رسید که بریم برای بازگوشایی و تستش. خیلی خوب دوستان، این ویدیو رو حتما لایک کنید. اگه تازه چنل منو میبینید این چنل رو دنبال کنید. بدون معطلی بریم سراغ ویدیو. خیلی خوب دوستان، بریم برای باز کردنش. اینم از موس جذابمونه. برای حرف اولیه میشه گفت روکش پلاستیکش فوق العاده با کیفیته که گفتم که توی رنج قیمتی خودش مناسبه. جنس پلاستیکش پلاستیک ABS که واقعا مناسبه توی رنج قیمتی خودش. کابل فکر کنم 1 متر و 50 سانتی که نه 1 متری داره، اشتباه شد مثل بقیه موسا. و دور سیمه یا همون کابل USBش یه کاموا یا چه جور بگم یه جور پارچه‌ای دورش کشیده شده که میتونه از کابل محافظت کنه در برابر کشش و غیره. وزنش 200 گرمه که وزن خیلی فوق‌العاده‌ایه که میتونم در مقابل این بگم واقعا این موس قبلی منه مدل تسکو که 20 من بود که این واقعا سبکه ولی این خیلی سنگینه. 7 تا کلید داره، نه کلیداشه نرمه. خب حالا بریم برای وصل کردنش. اینم از نمای ظاهریش RGBه که رنگ پررنگی داره. میشه یه دقیقه چراغ خاموش کنی؟ خیلی خوب دوستان، این از موس امروز ما. نتیجه‌ای که ازش گرفتیم این بود که موس فوق‌العاده نرمه و وزن زیادی داره. جنس پلاستیکش از نظر من که عالی، حرف نداره و طراحی که شده روش که باعث میشه دست شما خسته نشه و مناسب دستای بزرگه. خیلی خوب دوستان، خیلی ممنون که تو اینجای ویدیو همراه من بودید. این ویدیو رو حتما لایک کنید، چنل منو دنبال کنید. هر سوالی هم داشتید داخل کامنت ها بگید.